از 79 خارجی که از اول سال 2022 در شهر لیسیسیبیرسک، یک شهر واقع در جنگلستان‌های سیبری روسیه، شهروندی روسیه را به دست آوردند. 68 نفر یا 86% زادگان تاجیکستان بودند. از 1653 نفر خارجی که تا 31 ماه سال 2022 در لیسیسیبیرسک ثبت نام شدند، 910 نفر یعنی اکثریتش نیز شهروندان تاجیکستان بودند. عضو شورای جمعیتی پلیس لیسیسیبیرسک، سردبیر نشریه محلی زریع اینیسیه تامارا سنتیورینا، نتیجه های مانیتورینگ کار شعبه مهاجرت پلیس شهر لیسیسیبیرسک کشور کراسنویارسک را نشر کرد که امور جالبی دارد. معلوم می شود که در لیسیسیبیرسک به حالت تا 31 ماه سال 2022 درست 1653 شهروند خارجی ثبت نام شده بوده است که از این شمار 910 نفر یا اکثریتش شهروندان تاجیکستان، 611 نفر از ازبکستان، 39 نفر از قرقیزستان و 57 تن دیگر از خطای بودند. از این شمار 90% گفتند که به لیسیسیبیرسک برای کار آمدند. همین طور طی 5 ماه سال جاری در لیسیسیبیرسک 79 شهروند خارجی صاحب شهروندی روسیه شدند. از این شمار 68 نفرشان شهروندان تاجیکستان تشکیل داده، 5 نفرش از اوکراین، 2 نفر از قزاقستان، 2 نفر از ازبکستان و 2 نفر از بلاروس بودند. اما در عین زمان مقامات لیسیسیبیرسک درخواست شهروندی یک زاده آذربایجان را به دلیل ارائه معلومات بر دروغ رد کردند. یادآور می‌شویم در سال 2021 در عموم بیش از 103,000 زاده تاجیکستان صاحب شهروندی روسیه شدند. یعنی هر روز به حساب میانه 288 تاجیکستانی شناسنامه خاکسترنگ تاجیکیش را به شناسنامه سرخ با عقاب دو سره زینت یافته روسیه عوض کرده است. از اول عصر 21 الکی بیش از 800,000 از زادگان تاجیکستان شهروندی روسیه به دست آوردند و این روند همچنان با سرعت ادامه دارد. با اینکه سیل ساکنان تاجیکستان با امید به دست آوردن راحت به یک زندگی بهتر خود را با هر راه به کشورهای خارجی و اساساً به روسیه میزنند، جامعه شناسان از یک پیامد ناگوار این تمایل، فرار مغزو و کاهش قشر باسواد و کاردان اهالی در تاجیکستان بانگ استرام میزنند. آنها میگویند کشورهای خارجی به خصوص روسیه متخصصان بهترین و با تجربه را از بین آموزگاران و طبیبان، مهندسان و استاها و نمایندگان کسب‌های دیگر گلچین میکنند و این باعث میشود که جای آنها را در تاجیکستان با نفران بی تجربه که تازه از دانشگاه بیرون شدند پر میکنند. ولی در روسیه نیز مخالفان دادن شناسنامه روسی به زادگان تاجیکستان کم نیستند، از جمله سرگئی میرونوف، یک سیاستمدار پوبلیسیست روس که با شعارهای ملتگرایان و ضد مهاجران نام برآورده است، سالهای آخر تلاش میکند با دامن زدن احساسات ضد مهاجران به ژیرینوفسکی تقلید کند و با این راه طرفداران او را به طرف خود بکشد.